اون روز آقای قدرت علی خانی اومده بود دفتر آقای شریفی. آج آقا یه خود کارشون پیچش. من اومدم از دفتر که برم یک کاری رو انجام بدم. در خیابون 18 ها یک پژو من سوار کرد. به این مضمون که من آشنای پدرتم. من یه خود بو بردم که این ممکنه مشکل داشته باشه، اما انقدر قیافه اون شخص مقدر بود که من دیگه شک نکردم و حرفایی زد راجع به پدر من که من به ایشون اعتماد کردم. تو انتهای دارآباد نرسیده به کوه دارآباد و ایشون به من گفت که ما اگر که تو چیزی به این کمیته مجلس بگی خانوادت توی تصادف ساختگی از بین میبری و میدونی که این کار میکنی. من همون روز نه به خاطر جونم که قبلش ما وصیت نامه رو نوشته بودم و این نامه نوشته بودم با آقای کروبی داده بودم که اگر بلایی سر من اومد با فیلمای من هر کاری که صحیح میدونن انجام. ولی من میترسیدم بلایی سر خانوادم بیاد، نمیتونستم به جون اون بابا بزنم. به خاطر همین همون روز من مخفی شدم و تا الانم مخفی. توی که میدونی امروز یه نامه منتشر شد از طرف کمیته سه نفره که قوه قضاییه مسئوله رسیدگی به پرونده های بچه هایی شد که بهشون تجاوز شد. توی این پرونده و این مقاله چیزایی که نوشته بود این بود که من یه فرد کذاب هستم و دروغگو هستم و اینکه آقای داوری منو وادار کردی که این کارو بکنم و آقای کروبی یه کار کاملا سیاسی کرد. این درست نیست. من نوشته بود که من به خاطر همین مخفی شدم. مخفی شدن من به خاطر این نبود. اولا به خاطر رفتار بسیار بد آقای قاضی مقدمی بود که زمانی به من قول شرف داد که هیچ وقت راجع به این موضوع با کسی صحبت نکنه، اما تو راه با اون مامورا گفته بود. بعد که مامورا عوض شدن و قرار نامه مرموم شده بده، مامور نامه رو باز کرد، مامور راجع به این موضوع صحبت کرد. همچنین افرادی به منزل پدر من رفتن، پدر من ناراحت کردن و خانواده من ناراحت کردن، در حالی که قول شرف داده بودن که این کار من. بارها به خودکشی فکر کردم، اما اعقاب امورم هم و ظلمی که به دیگران میرفت که نمیتونستم از اون جلوگیری کنم اذیت هم کنم. من قربانی عملی شدم که خیلی وقت انجامش